سلام دوستان عزیز، شاد و پر انرژی باشید. ممنونم که ویدیوی کانال خودتون رو انتخاب کردید برای پاسخ صحیح به کامبو کارت ها و کد مرس ربات جیمز. البته کد مرس تازه رو به قول معروف تایمش شروع شده، اما کامبو کارت از چند ساعتی گذشته بوده. 10 ساعت کمتره ولی گذشته ازش. عذرخواهی میکنم ازتون. هر دو رو میخواستم توی یه ویدیو براتون بذارم که بتونین یک بار ببینید. ممنون و متشکرم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. محمد هستم از کانال پول درار. امروز 6 مهر ماه در خدمتتونم. لطفاً همین ابتدای ویدیو کلید لایک رو بزنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و اگر سوال یا پیشنهادی دارین حتما برامون کامنت بذارید. خیلی ممنون میشم از اون دوستان عزیزی که تا الان افتخار ندادن و کلید سابسکرایب رو نزدن. کلید رو بزنن، سابسکرایب کنن. اون انگشت مبارکتون هم هر بار ویدیو رو میبینید لطفاً روی کلید لایک بزنید. باعث میشه ویدیوی من بیشتر دیده بشه و نفرات جدیدتر و بیشتری به کانال ما بپیوندن. بسیار ازتون ممنون و متشکرم. خب دوستان عزیز، با هم دیگه ابتدا بریم سراغ کد مرس امروز. خب کافیه که تب وسط زده بشه. زمانی که صفحه رنگش مثل الان عوض شد، ببینید زمانی که میزنید رنگش عوض میشه. بعد از اون میتونیم کد مرسمون رو وارد کنیم. اولین حرف A هست، میشه نقطه خط. البته این مثل همستر نیست، یه مقداری باید کنتر بزنید تا جواب بده. مثل همستر اگه سری بزنید جواب نمیده. حالا برای من که اینجوری بوده. حرف اول A میشه نقطه خط. حرف بعدی آی هست، 2 نقطه. حرف بعدی آر هست، میشه نقطه خط نقطه. حرف بعدی حرف دی، خط نقطه نقطه. حرف دی هم روشن شد. بریم سراغ حرف آر، نقطه خط نقطه. بعدی حرف او هست، 3 تا خط میخواد. 1 خط، 2 خط و 3 خط. حرف او هم روشن شد و حرف آخری حرف پی هست، نقطه خط خط نقطه. 1,000,000 سکه پاداشمون رو دریافت کردیم. حالا بریم با هم دیگه سراغ کامبو کارت های امروز. اول کلید کامبو کارت رو بزنید دوستان عزیزم. بعد از اون ابتدا در بخش خدمات، عذرخواهی میکنم از سمت راست بخوایم الان رو خدمات هست، خدمات رو بزنیم بعدش بریم سراغ کارگران. خب خدمات از بالا، اجازه بدید عذرخواهی میکنم، بخش کارگران از بالا سمت راست کارت 4 هست، میشه برادران فناوری. این اولین کارتمون هست، میشه تچ برو. کارت تچ برو اولین آیتم روزانمون رو دریافت کردیم. بعد از اون بریم در بخش خدمات. بخش خدمات ابتدا کارت اولی که تو این بخش هست از بالا سمت راست کارت 4 میشه. این کارت اجاره قاطر، 1 لول افزایش میدیم، میشه مول رنتلز. کارت دوممون رو هم دریافت کردیم. بریم سراغ کارت سوم. تا اینجا شد 4 تا کارت، 5 6 و هفتمین کارتمون که کارت تعمیرکاران ریگ هست که جلوی ریگ نشسته و کلید گرفتن رو بزنید و 1 لول ارتقا بدید. 3 تا کارت دیلی کمبو امروزمون رو هم گرفتیم. ریگ مندرز کارت سوممون و 5,000,000 سکه دریافت کردیم. دوستان عزیز، همیشه من خودم شخصا این بخش آخر یا ویژه ها رو هم چکش میکنم. قبلا هم تو آموزش خدمتون گفتم معمولا
اولین لولی که بهمون میده از همه لول درصد پروفیتش بالاتر هست. تو قسمت موجود میایم چکش میکنیم تا ببینیم چه کارتی بهمون داده شده. ببینید نه اکثرا نیاز به یک نفر جدید داره یا مأموریت دنبال کردن در X را کامل کنید. این قسمت نیاز به اجاره رگ سطح 20 هست، یعنی ما باید سطح 20 برسونیم تا بتونیم این کارت هامون رو آزاد کنیم. خب ممنونم ازتون، واقعا لطف میکنید اگه بتونید کانال ما رو به دیگر دوستانتون هم معرفی کنید تا هر چه زودتر افراد خانوادهمون تعدادش افزایش پیدا کنه و انرژی بیشتری بهم بدید. ممنون و متشکرم. موفق و پیروز و پاینده باشید. جیبتون پرپول.